سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم آموزش درست کردن شیرینی دانمارکی رو ببینیم. یه دانمارکی فوق‌العاده نرم و خوشمزه. یه شربت آسونم برای دانمارکیامون درست میکنیم تا بشه از اون دانمارکی شیره‌ای قنادی ایرانی به یاد موندنی. درست کردن این شیرینی خونگی خیلی آسونه. فقط کافیه مرحله به مرحله‌شو با من همراه باشید. مواد لازم برای خمیر شیرینی دانمارکی: آرد 4 پیمانه یا 600 گرم. چون جذب آردا با هم متفاوته، احتمال داره شما 1-2 قاشق کمتر یا بیشتر از 4 پیمانه آرد لازمتون شه که حین آموزش قراره با هم یاد بگیریم که دقیقاً چقدر آرد باید به موادمون اضافه کنیم. وانیل 1 قاشق چایخوری، نمک 1 قاشق چایخوری یا 5 گرم، شکر نصف پیمانه یا 100 گرم، تخم مرغ 2 عدد، شیر ولرم 1 پیمانه یا 240 میلی لیتر، روغن مایع نصف پیمانه، زعفرون غلیظ دم کرده 2 قاشق غذاخوری، خمیر مایع 1 قاشق غذاخوری پر که معادل 10 گرمه. خب این از مواد خمیرمون که مواد ساده و در دسترسیه. حالا بریم سراغ مواد لازم برای کرم خوشمزه داخل شیرینی دانمارکیمون که درست کردنش خیلی راحته. 1 پیمانه شکر، 1 پیمانه شیر، نصف پیمانه آرد و 1/2 قاشق چایخوری وانیل. و مواد لازم برای تهیه شربت خوشمزه برای شیر زیر شیرینی‌ها که کاملا اختیاری و سلیقه‌ایه: 1 پیمانه شکر، نصف پیمانه آب و 1 قاشق غذاخوری آب لیمو. همین. خب اول بریم سراغ تهیه خمیر دانمارکیمون. داخل یه ظرف تمیز 1 پیمانه شیر ولرم میریزیم. دمای شیر در حدیه که نه سرده و نه انقدر گرمه که انگشتتون رو بسوزونه. اگه شیر داغ باشه خاصیت خمیر مایع رو از بین میبره و اگه سرد باشه خمیر مایع عمل نمیکنه. حالا از 1/2 پیمانه شکرمون 1 قاشقش رو برمیداریم و به شیر اضافه میکنیم تا خمیر مایعمون رو فعال کنه. حالا 1 قاشق غذاخوری پر یا 10 گرم خمیر مایعمون رو اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم. در همین حد. در ظرف رو میذاریم و اجازه میدیم 10 دقیقه الی 15 دقیقه بمونه تا خمیر مایعمون فعال شه و از سالم بودنش مطمئن شیم. خب بعد 10 الی 15 دقیقه خمیر مایعمون عمل اومد و به این حالت روش حالت حباب مانند داره. این یعنی خمیر مایعمون سالمه. بعد اینکه خمیر مایع عمل اومد میریم سراغ ادامه کار. داخل یک کاسه یکی از تخم مرغ‌ها رو میشکنیم. و از تخم مرغ دوم فقط سفیده رو اضافه میکنیم و زردش رو نگه میداریم برای رومال دانمارکیامون. 1 قاشق چایخوری وانیل و 1 قاشق چایخوری نمک هم اضافه میکنیم و با همزن دستی یا چنگال مخلوط میکنیم تا تخم مرغمون یه دست شه. حالا باقی مونده شکری رو که 1 قاشقش رو برای خمیر مایع استفاده کردیم اضافه میکنیم به موادمون. نصف پیمانه روغن مایع اضافه میکنیم و حالا خمیر مایع عمل اومده رو اضافه میکنیم. به موادمون 1 قاشق از زعفران غلیظ دم شده اضافه میکنیم تا خوش رنگ تر شه. اضافه کردن زعفرون اختیاریه، اما من زعفران رو اضافه میکنم تا کرم داخل دانمارکی که سفید رنگه بهتر مشخص شه. حالا همه موادمون رو مخلوط میکنیم تا یه دست شن. زرده تخم مرغ و بقیه زعفران رو نگه میدارم برای رومال شیرینی‌ها. حالا کم کم آرد رو به همراه الک به موادم اضافه میکنم. برای شروع 1 پیمانه اضافه میکنم و مواد رو هم میزنم تا مخلوط شن. حالا پیمانه دوم اضافه میکنم.
و پیمونه سومم اضافه میکنم. پیمونه چهارم کم کم اضافه میکنم تا زمانی که موادم به حدی برسه که به دست نچسبه و بتونم ورزش بدم. از این مرحله به بعد قاشق رو میذارم کنار و با دست آرد رو با موادم مخلوط میکنم. دوباره یکم آرد اضافه میکنم. فعلا موادم به حدی نرسیده که جمع شه تا بتونم ورزش بدم و به دستم میچسبه، پس دوباره آرد اضافه میکنم. هر از گاهی آرد رو از کناره های ظرف تمیز کنین و با موادتون مخلوط کنین. از 4 پیمونه آرد من یک قاشق اضافه موند. چون جذب آردا با هم متفاوته و اندازه تخم مرغا با هم فرق میکنن، احتمال داره شما آردتون یک قاشق اضافه یا کم بیاد. الان مواد طوریه که میتونم با دست ورزش بدم و چسبناک نیست و فقط یه چسبندگی خیلی کمی داره که حین ورز دادن این چسبندگی از بین میره و دیگه به دست نمیچسبه. خمیر رو حدود 10 دقیقه ورز میدم تا به همچین حالتی در بیاد و سطحش صاف شه. اگه ورز دادن خمیر براتون سخته، هر از گاهی خمیر رو به سطح کار بکوبید تا ورز دادنش راحت تر شه. اگه به آرد بیشتر نیاز داشتیم میتونید 1-2 قاشق بیشتر از 4 پیمونه آرد اضافه کنید. حالا ظرف رو با روغن چرب میکنم و خمیر رو میذارم داخل ظرف. روشو میپوشونم تا حدود 1 الی 1.5 ساعت تو دمای محیط استراحت کنه و حجم خمیرم 2 برابر شه. اگه دمای محیط سرد باشه این کار زمان بیشتری میبره. خب تا خمیرمون استراحت میکنه بریم سراغ درست کردن کرم خوشمزه داخل شیرینی دانمارکی. داخل یک قابلمه کوچیک نصف پیمانه آرد و الک میکنیم. بهش یه پیمانه شکر، یه پیمانه شیر و نصف قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنیم. میتونید برای هم زدن از همزن دستی استفاده کنید تا آرد گوله گوله نشه. رو حرارت متوسط مدام هم میزنیم تا زمانی که به این غلظت برسه. اگه غلظت کرممون کم باشه حین پخت از داخل شیرینی بیرون میریزه. خب کرم آماده شده رو کنار میذاریم تا خنک شه. حالا بریم یه شربت 3 سوته درست کنیم برای شیر زیر دانمارکیمون. داخل یه قابلمه کوچیک نصف پیمونه آب، 1 پیمونه شکر و 1 قاشق غذاخوری آب لیمو رو اضافه میکنیم و اجازه میدیم رو حرارت بجوشه و شکر حل شه. با براش آغشته به آب لیمو دیوار ظرف رو مرطوب کنیم. حدوداً بعد 10 دقیقه اگه شربت به قوام لازم رسید شعله رو خاموش کنیم. خب بعد حدوداً 1 ساعت حجم خمیرمون تقریباً 2 برابر شده. خمیر رو روی سطح کارمون منتقل میکنیم و پف خمیر رو میگیریم. اگه خمیر به سطح کارتون میچسبه میتونید روی سطح کار آردلک کنید و بعد با خمیر کار کنید. حالا خمیر رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم و 1 قسمتش رو میذاریم داخل ظرف، روش رو میپوشونیم تا سطح خمیر خشک نشه. قسمت بعدی خمیر رو با وردن به ضخامت حدوداً نیم سانت باز میکنیم. به کمک چاقو اطراف خمیر رو که نامنظمه از خمیر جدا میکنیم. از کرم شیرینی که درست کرده بودیم و خنک شده به این شکل روی خمیر میریزیم. میتونید این کار رو با قاشق هم انجام بدید. حالا خمیر رو به این شکل رول میکنیم و بعد با چاقو انتهای خمیر رو برش میدیم.
لبه خمیر رو میچسبونیم تا حین پخت باز نشه. حالا با چاقو یا کاتر خمیر رو به این شکل به اندازه‌های یکسان برش میزنیم. داخل سینی فر کاغذ روغنی میندازیم و کاغذ روغنی رو با روغن کمی چرب میکنیم و دانمارکیا رو با فاصله داخل سینی میچینیم. حتما حواستون باشه که لبه انتهایی خمیر رو زیر دانمارکیا قرار بدید تا حین پخت باز نشه. اینم یه شکل دیگه برای برش زدن دانمارکیا. حالا روی شیرینی‌ها رو میپوشونیم تا نیم ساعت تو دمای اتاق استراحت کنن. اگه فاصله بین شیرینی‌ها کم باشه بعد نیم ساعت حجم شیرینی‌هامون بیشتر میشن و به هم میچسبن. پس حتما فاصله بین شیرینیاتون رو رعایت کنید. خب بعد نیم ساعت زرده تخم مرغ همراه یک قاشق مرباخوری زعفرون غلیظ دم شده مخلوط میکنیم و برای رومال شیرینی‌هامون ازش استفاده میکنیم. اینم از کنجد روی دانمارکیا. سینی رو میذاریم طبقه وسط فری که یه رو پیش با دمای 180 درجه گرم کردیم و اجازه میدیم یه رو الی 25 دقیقه بپزه. هر وقت روی شیرینیاتون طلایی شد میتونین گریل بالای فر رو روشن کنین تا روی شیرینیاتون خوش رنگ تر شه. اجازه بدین شیرینی‌ها خنک شن و بعد از کاغذ روغنی جداشون کنین. حالا بریم سراغ شیره دانمارکیا. از شربتی که درست کردیم میریزیم داخل ظرف سرو و دانمارکیا رو میچینیم تا شیر جذب شیرینیامون بشه. اگه دوست داشتین میتونین از شربت روی شیرینیاتون هم بدین. توصیه من به شما اینه که اجازه بدین شیرینیاتون کاملا خنک شن و 12 ساعت داخل یخچال بمونن و بعد میل کنین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.